وقتی بیمار میشی تا بدانی که اللهی هست که به اون نیازمندی. خیلی ها تا به مشکل بر نخورن خدا را یاد نمی کنن. با صحتمندی ظاهری خود فخر و غرور می کنن، با ثروت و مال خود می بالن. خدا اونها را به مشکلات گرفتار می کند تا خدا را بشناسن، صاحب قدرت را بشناسن و بدانن که فقط یک ذات میتواند حلال مشکلات باشد. یک ذات میتواند درد و رنج و درون تو را بیرون بکند. الله سبحانه و تعالی است. خدا دوست دارد بنده با کمال تواضع و فروتنی در برابر پروردگار عالم اظهار عجز و ناتوانی بکند. بزرگترین لقبی که به پیامبر علیه السلام داده شده در قرآن لقب عبد هست، بنده. خدا دوست دارد بندهش با خدا بندگی بکند. بگی ای خدا فقط تو میتوانی مشکل مرا حل بکنی. خدا من غوطه‌ور شدم در دریایی از مشکلات و بلیات و مریضی ها. ای الله فقط تو میتوانی به داد من برسی. ای الله فقط تو فریاد رس من هستی. برادر دو شب قبل تماس گرفت از کشور فنلند، گفت فرزندم در بستر بیماری قرار دارد. اطبای پیشرفته همه در اطرافش قرار دارند اما کاری از دستشان ساخته نیست. نه طبیب میتونه نه دکتر میتونه. رجوع بکن به پروردگار. برایش گفتم یک طبیب میتوند درمان بکند. مریضی هایی که هیچ طبیبی درمان کرده نمیتواند، پروردگار عالم میتواند. طبیب واقعی بخوان که خدا به سراغ تو بیاید. فقط دروازه طبیب واقعی در بزن. دستهای خود را با عجز و عاجزی به درگاه الله بلند بکن. بگو خدا بنده عاجز و ناتوانم، توی صاحب قدرت، توی بزرگ، تو میتوانی مشکل مرا حل بکنی. خدایی عجز را دوست دارد. خدایی گردن کجی بنده را دوست دارد. واضح‌تر بگم، خدا عاشق رنگ زرد بنده مسلمان است که به درگاه خدا آمده. فقط مشکل خود را با الله پیشکش می کند. لعلهم یتضرعون. فلسفه آیات قرآن عظیمشان را بنگرید. اگر مریض شدی بدان که فقط خدای تبارک و تعالی هست. چرا پیامبر علیه السلام همه چیز را از دست داد؟ کاکا رفت، جد رفت، همسر رفت، پدر و مادر رفت، همه رفت از کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. فرزندان پیامبر رفتن تا اینکه خدا به پیامبر بگه ای پیامبر همه چیز تو ما هستی. اگر پدر و مادرت رفته، اگر کاکایی که از تو پشتیبانی میکند رفت، هو الحی القیوم. خدا هیچگاه نمی میرد، به خدا هیچگاه نمی رود. هر لحظه ثانیه زمانی وقتی که به درگاه خدا حرکت بکنی خدا تو را میپذیرد. شب و روزی هم ندارد. فقط تو دست بالا بکن. فکر نکن برادر عزیز من که مریض هستی و در بستر بیماری قرار داری که خشم و غضب پروردگار بر تو آمده. خیر، اصلا خدا دوست دارد با او راز و نیاز بکنی. الله دوست دارد با او لحظه با پروردگارت مناجات بکنی.